سلام دختر خوشگل من، حالتون چطوره؟ من اومدم توی این ویدیو بهتون ایده های ناب بدم برای ساختن ظروف 7 سین با کمترین هزینه، یعنی بدون اینکه هزینه کنی بری ستای سفره 7 سین 2 تومنی 3 تومنی بخری، خودت بتونی با وسایلی که داری تو خونه درستش کنی. فقط قبل اینکه ویدیو شروع بشه بهت بگم که بچه‌ها، من قرار نیست الان با دستام هیچ ظرفی براتون بسازم، ولی انقدر خوب برات توضیح میدم که خودت متوجه شی چی کار کنی و عکسش هم برات میذارم. و نکته دوم این که از بین این ظرفایی که دارم برات توضیح میدم قطعاً به یک کدومش نزدیکتری و یک کدومش برات راحت تره. همونو انتخاب بکن، درستش بکن و دیگه سراغ بقیهش نرو. قطعاً هر کدومتون توی یه زمینه هنری بیشتر استعداد دارین. حالا براتون توضیح میدم. ببینید، با توجه به وسایلی که تو خونه دارین و ظرف و ظروفی که دارین و رنگ بندی و سبک خونتون، کدومو بیشتر خوشتون میاد و کدوم مناسب تره؟ یه چیزی رو بچه‌ها باید قبول کنیم، اگه ظروف سفره 7 سینمون خاص باشه، قطعاً سفره 7 سینمون خیلی چشمگیرتر و جذابتر میشه. و اگه واقعا خودمون درست کنیم، هم حس بهتری به خودمون و خانوادهمون میدیم، همین که اون جذابتر و خاص‌تره دیگه، جای دیگه نمیبینیمش. حتی میتونیم از اعضای خانواده‌ام کمک بگیریم برای ساختن این سفره 7 سین جذاب. کافیه یه ظرف شیشه‌ای یا ورداری، حالا پیاله، کاسه، لیوان یا هر چیز دیگه، یا حتی این ظرفای نوتلا بود استفاده میکنه تو خونه هممون چند تا ازش پیدا میشه، یه همچین ظرفی لطفاً وردار. یا اصلا یه کاسه وردار، یه کاسه سفالی، یه کاسه‌ای که حالا دیگه زیاد استفادهش نمی کنی و اندازش مناسب برای سفره 7 سینت. قطعاً هممون یه چند تا ظرف به درد نخور تو خونمون داریم که 100 ساله داریمش و نمیدونیم چی کارش کنیم. حالا سر این ظرف من چند تا بلا میخوام بیارم بهتون بگم که چه ایده هایی میتونید داشته باشه این ظرف رو خوشگل کنید. اولش کار با گونیه. اگه دوست داری ظروف 7 سینت با گونی باشه، بهت پیشنهاد میکنم این کار رو انجام بدی. پس یه ظرف ساده بردار، مثل کاسه، لیوان، پیاله، هر چیز دیگه، ظرف ساده کوچیک. باید نخ گونی کنفی داشته باشی یا پارچه گونی که خیلی قیمتش کمه، چسب حرارتی داشته باشی، قیچی داشته باشی. اسپری بیرنگ هم اختیاریه که من زیاد پیشنهاد نمیکنم. اگه خیلی دوست داشتی براق باشه میتونی ازش استفاده کنی. نخ گونی کلا جزو متریالاییه که نیاز نیست براق باشه، چون اصلا یه چیز لوکسی نیستش. به درد کسی که میخواد حس و حال طبیعی تو خونش داشته باشه میخوره. مروارید یا ربان، اگه ربان استفاده میکنی ترجیحاً از این ربان‌های کرم رنگ استفاده کن و مرواریدت هم میتونه شیری رنگ باشه که خوشگل تر باشه. اگه دوست داشتی گل خشکم تو خونت داشتی میتونی استفاده کنی. پس اون ظرفتو انتخاب کن. اصلا میتونه ظرف پلاستیکی هم باشه، میتونه این ظرفای یه بار مصرف هم حتی باشه، کاسه های یه بار مصرف، ولی ترجیحاً این مدل تعلیقیاش باشه که خم و اینا نشه، یه ایستایی داشته باشه. بهتر رنگش خنثی باشه که بتونی بپوشونیش، مثلا سفید، کرم، قهوه‌ای، سفالی، شیری، این رنگیا باشه. نخ گونی رو کافیه آماده کنی. از قسمت پایینی ظرف شروع کنی، کم کم چسب حرارتی بزنی، نخو بپیچونی. یه کوچولو چسب حرارتی بزنی، نخو بپیچونی. دقت کن چسب حرارتی در جا خوش میشه. خب فقط یه ردیف بزن، همه رو نزن. یه کوچولو میزنی، یه ردیف میچرخونی، همین جوری میچرخونی. یا اگه دوست داری فرم دیگه باشه، میتونی از پارچه کنفی استفاده کنی که خیلی راحت تر، اندازه ظرف برش میدی و با چسب حرارتی میچسبونی. برای لبه های ظرف اگه میخوای خوشگل تر بشه، میتونی 2 سلا نخ گونی استفاده کنی، یا اصلا اگه نخ گونی ضخیم تر استفاده کنی. حتی میتونی لبه هاشو با مروارید یا ربان یا دانتل تزیین کنی. مثلا میتونی یه پاپیون ربانی کنفی روش بچسبونی، یه حس شیکتر داشته باشه و یکم ظرافت بده. یادت باشه مهره های چوبی خیلی ست کنف میشه. مروارید هم خوبه، اما مروارید باز یه حس لوکس بودن داره. اگه مهرهای چوبی داری میتونی استفاده کنی و خیلی خوشگل ترش کنی. حتی مهرهای پلاستیکی هست که طرح چوبه و از اونا هم میتونی استفاده کنی. اگه میخوای ظرفت یکم براق‌تر بشه و با دوام‌تر باشه، از اسپری بیرنگ استفاده کن که اولش هم گفتم من بهت پیشنهاد نمی‌کنم این کارو کنی. حالا به تعدادی که دوست داری این ظرفا رو درست کن. اصلا میتونه تو اندازه‌ها و فرمای مختلف باشه. این شد یه سفره 7 سین با این ظروف که یه حس و حال طبیعی به خونت میده.
بریم سراغ سفره افسین بعد. این یکی سفره افسین مثل یه شاهکار هنری میمونه که هر کی بیاد تو خونت بگه وای این چقدر خوشگله، از کجا خریدیش؟ کافیه یه ظرف سفید یا شیشه‌ای استفاده کنی یا یه بشقاب یا یه سینی، در هر صورت ترجیحاً سفید باشه یا شیشه‌ای. حالا نیاز داری که ماژیک ضد آبی یا رنگ مخصوص سرامیک تهیه کنی. میتونی از رنگ مشکی برای طرح‌های ظریف استفاده کنی یا رنگ نقره‌ای یا طلا برای طرح‌های لوکس‌تر. یه الگو یا یه طرح دلخواه رو باید داشته باشی. اگه بلد نیستی خودت یه طرحی بکشی، میتونی از اینترنت کمک بگیری، تو گوگل سرچ کنی و طرح‌های مختلف رو ببینی و یکیش رو انتخاب کنی. چسب نواری کاغذی میخوای یا یه تیکه پنبه با یکم الکل برای اصلاح کردن، اگه اشتباه کشیدی درجا بتونی پاکش کنی. خب بچه چرا گفتم ظرفت سفید یا شیشه‌ای باشه؟ که این طرح‌ها بیشتر خودشون رو نشون بده و خوشگل‌تر بشن. اگرم سرامیکی یا چینی باشه خیلی بهتره، چون این رنگو بیشتر جذب میکنه و موندگارتر میشه. ظرف شیشه‌ای هم خیلی خوشگل و مینیمال میشن، مخصوصا اگر روش خطاطی بشه یا یه طرح مینیمال روش بکشی. حالا من چند تا ایده جذاب برای انتخاب طرحت بدم. مثلا میتونی از نقوش سنتی استفاده کنی. طرح‌های بت جقه گزینه خوبی ان. خودم میخوام طرح بکشم، سریع دستم میره رو بت جقه یا نقشای سنتی ایرانی. میتونی اگه خطت خوبه خطاطی کنی، مثلا نوروزت پیروز بنویسی یا هر جمله دیگه‌ای که دوست داری. میتونی از طرح‌های مینیمال و ساده استفاده کنی. میتونی دایره‌های ساده بکشی، لوزی‌های ساده بکشی یا از اشکال 6 ضلعی استفاده کنید یا اصلا یه خط ساده دور تا دور حاشیه ظرف بکشی. اگر میبینی واقعا بلد نیستی فل بداهه طرح بکشی یا خودت خیلی تو این زمینه ضعیفی، حتما باید ظرف شیشه‌ای باشه. طرحی که دانلود میکنی از اینترنت رو توش بچسبونی با نوار چسب کاغذی و از بیرون شروع کنی طرح‌ها رو بکشی. حالا با ماژیک ضد آب یا رنگ مخصوص شروع کنی طرح‌ها رو بکش. بچه‌ها میتونید از رنگ ویترای هم استفاده کنید. رنگ ویترای رنگی که کاملا قابل شستشوه و خیلی به کار میاد. منم خیلی استفاده کردم. من تو یکی از درس‌های دانشگاه به بچه‌ها یاد میدادم که با ویترای کار کنن، ظروف ساده رو بردارن بیارن روش نقاشی کنن و اتفاقا واسه شب عیدشون استفاده میکردن این کارو. البته اگر شما از رنگ ویترای استفاده کردید، خمیر دورگیرش هم تهیه کنید که ترجیحاً بهتر مشکی باشه که شما دور تمام این نقش و نگارا خمیر دورگیر رو بکشی و طرحت برجسته تر و تر تمیزتر در بیاد. اگه دستت لرزش داره نگران نباش، میتونی یه بار با یک ماژیک کم رنگ روش نقاشی کنی یا یک مداد کم رنگ و بعد روشو پررنگ کنی. اگرم خطا کردی اصلا اشکال نداره، سریع میتونی با پنبه الکلی پاکش کنی. اگرم ویترای حلالش رو کنارش برات گذاشتم، یه مایه خیلی کوچیکه، میتونی حلالش رو روی پنبه بزنی و سریع پاک کنی. میتونی از ماژیکای طلایی، نقره‌ای، قرمز یا آبی استفاده کنی. بستگی داره که چه رنگی رو بخوای توی هفت سینت استفاده کنی. من تو چند تا ویدیو قبلتر برات ایده دادم که چجوری هفت سینتو چیدمان کنی و از چه رنگ‌هایی استفاده کنی. میتونی بعد از دیدن این ویدیو اونم بری نگاه کنی. اگه میخوای یه افکت خاصی داشته باشه، میتونی با قلمو طرح یا سایه هم ایجاد کنی. حالا که زحمت کشیدی این طرحو کشیدی، باید فکر موندگاریش باشی. ببین اگر از ماژیک ضد آب استفاده کردی، بذار 24 ساعت تو هوای آزاد خوش بشه. و اگه دیگه دوست داری خیلی موندگار بشه، از اسپری فیکساتور استفاده کن یا لاک بیرنگ. اگه از رنگ مخصوص سرامیک استفاده کردی، ظرفتو 15 دقیقه توی فر بذار با دمای 150 درجه سانتیگراد. باید ظرفی باشه که منفجر نشه تو فر. اگر ظرفت شیشه‌ای و نمیتونی توی فر بذاری، کافی 24 ساعت صبر کنی و بعد روش اسپری بزنی. منظورم اسپری تثبیت کننده است. اگه میبینی توی این زمینه استعداد داری، این گزینه رو انتخاب کن، چون خیلی دستت باز، از رنگ‌های مختلف هم میتونی استفاده کنی. حالا بریم تا گزینه بعدی رو بهت بگم. گزینه بعدی این که ظرف مرمر بسازی. باورت میشه خودت میتونی ظرف مرمر بسازی فقط با لاک؟ اول از همه ظرفتو حسابی با آب بشور، با آب و مایع، بعد بذار خوش بشه، هیچ خیسی توش نباشه. یه کاسه آب بزرگتر از ظرفت آماده کن. دقت کن آبش حتما باید ولرم باشه، نه خیلی سرد باشه نه خیلی گرم.
یه سطح مناسب انتخاب کن، روزنامه یا دستمال بذار که اگه کثیف کاری شد ناراحت نشی. حالا شروع کن لاکایی که داری و دونه دونه بریز توی ظرف آب ولرمه. مثلا سفید و مشکی دوست داری بری، سفید مشکی طلایی دوست داری، سفید مشکی طلایی نقره‌ای دوست داری، تمام این رنگا که دوست داری بشه شبیه مرمر، این 4 تا رنگ جزء بشن دیگه. ببین هر کدومو دوست داری داشته باش، هر کدومو دوست داری حذف کن. اینا رو بریز توی آب، نگران نباش لاک روی سطح آب پخش میشه. حالا با خلال دندون یا سیخ چوبی بیا به این طرح‌ها شکل بده که شبیه مرمر ایجاد شه. زیاد هم نزنی یا یه طرح خیلی کم بده. اگه بلد نیستی طرح مرمر درست کنی، از حرکات زیگزاگی یا چرخشی استفاده کن. حالا ظرفتو با زاویه کم خیلی آروم توی آب فرو ببر. چند ثانیه صبر کن، وقتی دیدی رنگا به خوبی روش چسبیدن آروم بیارش بیرون. بذار تو هوای باز بمونه که قشنگ تثبیت بشه و خوش بشه. دقت کن هر جاش اگر سوراخ موند، خالی موند، میتونی خودت با همون لاک خیلی کم با یه قلموی خیلی ظریف، اینا که واسه ناخونمون طراحی میکنیم، پرش کنی و اگه یه جایی قلمبه شده بود سعی کن آروم تا قبل اینکه خوش بشه خودت این قلمبگی رو برطرف کنی. حالا ظرفو بین 30 تا 60 دقیقه بذار بیرون هوا بخوره خوش بشه. به هیچ عنوان بهش دست نزن، یه جایی نذار گربه چیزی روش بپره. و اگه خواستی تثبیت بشه از اسپری تثبیت کننده یا لاک بیرنگ استفاده کن. دقت کن هر چی ظرفات کوچولوتر باشه ان بهتره، چون کنترل کردنش برات راحت تره و از لاک کمتری استفاده میکنی. حالا یه ظرف خیلی خوشگل داری، اگه میبینی تو این زمینه استعداد داری میتونی انجامش بدی، لاک داری، حتما این گزینه رو انتخاب کن، چون یه ظرف مرمری خاص سفره 7 سینه تو خیلی شکیل خوشگل میکنه، مخصوصا اگر سبک خونت نئوکلاسیکه. بریم سراغ ساخت ظروف کهنه‌کاری و پتینه که خیلی جذابه، مخصوصا به درد خونه‌های کلاسیک خیلی میخوره. اونایی که جزئیات دوست دارن، اونایی که دوست دارن سفره 7 سینشون شکیل‌تر و سنگین‌تر باشه. اول از همه ظروف رو خوب بشور، بذار تمیز شه، خوش شه. اگه ظرف شیشه‌ایه حتما یه چسب چوب بیرنگ توش بزن تا رنگ بهتر بمونه و پوسه پوسه نشه. ترجیحاً برای این روش بهتره که از ظرف شیشه‌ای استفاده نکنید. روی میزت یه سفره یا یه دستمال بزرگ پهن کن که کثیف نشه. بچه‌ها باید برای این مرحله تکسچر داشته باشین. تکسچر رو از لوازم تحریری‌ها میتونید بگیرید، اونایی که وسایل نقاشی دارن، مثلا شهر کتاب، اینجور جاها دارن. و اگه میخوای فقط دکوری باشه که هر تکسچری گرفتی، اگه نه باید یه تکسچری بگیری که ضد آب باشه. اگه خواستی بشوریش، یعنی مهمه که بعداً هم از این ظرف استفاده کنی. من اگه بخوام این کار کنم مثلا ضد آب نمیگیرم، ولی یه بار میخوام استفاده کنم گردگیریش میکنم، دوباره چند وقت دیگه استفاده میکنم. پس اگه برات مهمه خمیر تکسچر ضد آب بگیر. بچه تکسچر چیه؟ یه مایعیه شبیه بتونه طوریه، خب مایع سفته. روی هر چی بزنی یه بافتی ایجاد میکنه. تابلو هم ازش خیلی استفاده میشه. حالا اگه بگی نمیخوام تکسچر بخرم، با وسایل تو خونه میخوام داشته باشم، من الان یاد میدم چجوری تکسچر بسازی. و یه مقدار جوش شیرین رو با چسب چوب قاطی کنی تا یه خمیر یه دست غلیظ بشه، یعنی از ماست چکیده یه کوچولو غلیظ‌تر. این ترکیبی که میگم هم ضد آبه، هم یه بافت خوبی ایجاد میکنه روی ظروفت. یه ترکیب دیگه بهت بگم، پودر سنگ با رنگ اکریلیک. مثلا رنگ سفید اکریلیک رو میتونی برداری توش پودر سنگ بریزی، اینا رو با هم ترکیب کنی تا یه تکسچر ضخیم و مقاوم بهت بده. بچه‌ها غلظت همشون رو یادتون باشه، از ماست چکیده یه کوچولو سفت‌تر. ولی اگه سختته به نظرم برو بخر یه تکسچر انقدی 1 کیلویی، نیم کیلویی، خودتو راحت کن. برای کارهای هنری دیگه هم میتونی ازش استفاده کنی. کافیه یه لایه نازک از این تکسچر روی یه ظرف خشک تمیز بزنی و هر بافتی که دوست داری توش ایجاد کنی. میتونی با چنگال توش بافت ایجاد کنی، میتونی با یه چوب گرد توش بافت ایجاد کنی، میتونی تر بکشی، میتونی با شونه کوچولو توش بافت ایجاد کنی. با هر چیزی که دلت بخواد، حتی چنگال، هر بافتی بخوای ایجاد میشه و بعد میتونی سریع اون وسیلت رو بشوری، خرابم نمیشه اگه سریع بشوری. این بافت منظم و یا نامنظم رو که ایجاد کردی بذار 30 دقیقه بمونه تا خوش بشه. ترجیحاً بهتره که تو هوای آزاد بذاری. بعد باید بری سراغ رنگ کردن. یه رنگ پایه براش انتخاب کن، سفید، مشکی، توسی، کرم، هر رنگی که دوست داری. این رنگو با یه قلمو به کل ظرف بزن. تمام نواحی برجستگی و فرو رفتگیشو باید
رنگ کنیم. یه وقتایی هم نیاز هست که 2 دست رنگ بزنی. برای هر بار رنگ زدن 30 دقیقه صبر کن، بعد برو سراغ مرحله بعدی. میگم تو هوای باز باشه زودتر رنگش خوش میشه. حالا یه رنگ دوم ایجاد کن، مثل فیروزه‌ای، مثل طلایی، مثل نقره‌ای، مثل مشکی، هر چیزی که متفاوت باشه با زمینه. یه اسفنج بردار، این اسفنج آروم بکوب تو این رنگ دومه و آروم بکوب روی این ظرفت. حالا اگه حرفه‌ای هستی میتونی یه قلموی ضخیم استفاده کنی، قلموتو چند بار بکوب روی روزنامه که رنگش گرفته شه، بعد آروم بزن روی این ظرفه. دقت کن وقتی این کارو کنی تمام نواحی برجسته رنگ این رنگ دوم رو میگیره و زیرش همون رنگ زمینه میمونه. فقط زیاد نباید فشار بدی، خیلی شل آروم. بچه‌ها رژگونه چجوری میزنیم؟ خیلی آروم، دوباره اینور بیشتر نمیزنیم، اینجوری فرو نکنید توش، خیلی آروم و سطحی باید بزنید. اگه میبینی سختته با اسفنج بزن، فقط رنگ اضافی و قبلش حتما رو روزنامه بگیر که یه ترنگی توش مونده باشه. اگه بخوای خیلی خوشگل‌تر باشه، یکم پودر اکریلم تو اون رنگ دومت که طلایی، فیروزه یا نقره‌ای میتونی بزنی. فقط بعضی جاها رو تیره‌تر بزن که حس قدیمی‌تر بهش بده، مثلا لبه ها رو تیره‌تر کار کن. اگه یه جایی خراب کردی نگران نباش، بذار خوشه، دوباره رنگ زمینه ها رو بزن، خشک شد دوباره روش اون پتینه ها رو بزن. اگه میخوای که فیکس بمونه، آخرش که کار تمام شد، یه اسپری براق کننده، اسپری تثبیت کننده یا لاک بدون رنگ بزن. بچه‌ها بذارید حداقل 24 ساعت بمونه تا رنگ و تکسچر و اینا همه به اتفاق خشک خوش بشن. حالا یه ظرف کهنه‌کاری قدیمی داری، یعنی خودت پتینه کردی. بچه‌ها همه اینایی که گفتم خیلی آسونه، حتما یک کدومش رو انتخاب کنید و درست کنید. حالا ایده های دیگه ای هم هست که خیلی ویدیو طولانی میشه. مثلا میتونی گیپورای خیلی خوشگل بخری، رو ظروف شیشه اید با چسب حرارتی بزنید. دقت کن ظروف شیشه اید خیلی نازک نباشه، چسب حرارتی خیلی داغ باشه، امکان داره ترک بندازه روش، بشکونتش. اینم یه ایده دیگه ایه که میتونی استفاده کنی. حتی میتونی یه ظروف شیشه‌ای فقط یه روغن خیلی کمی بزنی و هزار تا کار دیگه که الان اگر بگم خیلی ویدیو طولانی میشه. حتی اگه دکوپاژ بلدی میتونی از دکوپاژ استفاده کنی که اونم خیلی کار خفنی، اگه بلدی، که اون آموزشش مفصله و دیگه در این ویدیو نمیگنجه. بچه امیدوارم این ویدیو لذت برده باشین. تو کامنت بنویسین اگه روش دیگه ای دارید برای ظرف و ظروف درست کردین، اینجا بنویسید و به من بگید که کدومو میخواین انتخاب کنین، کدومه که ایده هایی که بهتون دادم میخواین استفاده کنین. و در کل بچه همینطور که میدونید من بیش از 3000 تا مشاوره آنلاین تا الان انجام دادم. من مشاور، مدرس، محقق و طراح و مجری دکوراسیون داخلی هستم. اگه هر تغییری خواستی برای خونت بدی، قبلش حتما یه مشاوره 1 ساعته هم شده ثبت کن. خودم به صورت مستقیم بهت مشاوره میدم تو واتساپ و با توجه به عکس و فیلم‌های منزلت، با توجه به تستی که اگه نیاز باشه ازت بگیرم، سبک مورد علاقت پیدا میشه، متناسب با خونت خریدتو انجام میده. این مبل بخوای بخری، فرش بخوای بخری، اگه تغییر دکور بخوای بدی، کابینت بگیری، بازسازی کنی، حتما نیاز حداقل به یه مشاوره 1 ساعته داری. پس تو بحث مشاوره اصلا تنبلی نکن، انجامش بده، وگرنه یه ضرر مالی قابل جبران نیست. یه مبل رو اشتباه بخری بیاری خونه، 1/3 قیمت هم ازت نمیخرن. برای اینکه بدونی مشاورهای من چجوریه، پیج اینستاگرام منو داشته باش، لینکشو برات تو دیسکریپشن میذارم و برو تو هایلایت مشاوره های منو ببین، هایلایت رضایت ها رو ببین. 3 تا هایلایت رضایت از مشاوره دارم. بعد با خیال راحت بهم پیام بده. لینک واتساپ هم تو دیسکریپشن برات میذارم. و اگه تو هم دوست داری از طریق مشاور دکوراسیون داخلی شدن کسب درآمد کنی، حتی اگه هیچ پیش زمینه‌ای نداری، باز تو واتساپ بهم پیام بده، راهنماییت میکنم که تو آکادمی مجازی من شرکت کنی و بعد از یه مدتی خودت کسب درآمد کنی. خیلی دوست دارم. سال نوی خوبی برات آرزو مندم. بای.